درود و سلام بینندگان گرامی. هدف از تقدیم نمودن این سلسله برنامه ها در ابراز نمودن مشکلات روزی مردم و رساندن پیام دل مردم به گوش های قفل زده منصبداران تاجیک است که طبق آمارهای اخیر زیاده از 3 میلیون اهالی این کشور در گرسنگی و در بدی روز میبرد. ولی با وجود این همه مردم اذیت کشیده تاجیک منصبداران خود را با تمام نوش و نعمت‌های دنیا تأمین کردند تا در فکر ملت و مشکلات روز ملت باشند. ولی متاسفانه نه اینکه آنها در فکر ملتند، ما مشاهده میکنیم که آنها برعکس بر ضد ملت کار میبرند. از حساب بودجه این ملت، از حساب فرزندان این ملت به ضد خود ملت کار میبرند. زمین ملت را میفروشند، برق ملت را میفروشند، فرزندان این ملت را میبرند به حبس میکشند و زیر شکنجه و عذاب قرار میدهند. ولی خدا را شکر که امروز شهروندان تاجیکستان دارند بیدار میشوند. چنان شاهد هستیم در زیاده از 7 کشور جهان شهروندان تاجیکستان گردی همایی برپا کردند و از جامعه بین الملل طلب کردند که در این ظلمی که در تاجیکستان و حقوق ویرانی‌هایی که در تاجیکستان میگذرد بی‌طرف نباشند. بالاخره این حرکت شهروندان تاجیکستان نتیجه داد و نماینده سازمان ملل متحد به تاجیکستان سفر کاری داشتند و آنها به چشم واقعیت دیدند که واقعا در تاجیکستان تمام آزادی‌های مردم، تمام حقوق‌های مردم و تمام ارزش‌های دینی و مذهبی مردم زیر پا می‌شود. و خود شما شاهد هستید که چه انتقادها و چه پیشنهادهای نماینده سازمان ملل به حکومت کشور کردند. ولی مراجعت من سر دیگر مسئله است. من همچون شهروند جمهوری تاجیکستان که تقدیر و آینده ملتم برای من بی تفاوت نیست، از رئیس جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان طلب دارم که از این سیاست ظلم پرور و خشنی که پیش گرفتند دست بکشند و کسانی که در ظلم شهروندان تاجیکستان دست دارند، از آن جمله وزیر کارهای داخله رمضان رحیم و پروکورور ژنرالی جمهوری تاجیکستان یوسف رحمانوف و رئیس کمیته امنیت ملی سید مومن یتیموف، آنها را به جوابگری جنایی بکشند و خود را از آن چاهی که کندند بیرون بکشد، وگرنه این حاکمیتی که شما دارید به بنبست خواهد رسید و شما تکیه به آن چاپلوسانی نکنید که امروزها نزد شما خود را غیور و جوانمرد میگیرند. بله، آنها چاپلوسانی هستند که نزد شما غیور و جسور میگیرند خود را، ولی که اگر یک فرمان شما را اجرا کردند در حال در یک جای پنهانی میگویند که فرمان از بالا بود، از ما خفه نشوید. چی مگر آنها از وجدان پاک این را میگویند؟ هرگز. آنها برای آن میگویند که درک میکنند که روز این حکومت سرنگون خواهد شد ولی این ملت باقی میماند و من با فرزندان این ملت روبرو میزنم. و این از دلیل آن که در اولین روز شما را رها میکنند. یگانه راهی که شما دارید این از این سیاست های غلط دست کشیدن و در فکر ملت بودن است. مردم را با جای کار، نفقه و تمام شرایط های زندگی تأمین بسازید و بگذار که تا تمام نبیره هایتان در سر آن قدرت باشید. به کسی این منصب شما لازم نیست. به فکر شخصی من بگذار تا نبیره های در سر قدرت باشند. ولی اگر که خواسته های ملت برآورده شود، اگر که شما در فکر ملت باشین، نه اینکه به یک ایده، به یک عائله امتیازها داده شود و کل ملت را، خون ملت را بمکند دیگران. چنانه در اول ذکر کردم زیاده از 3 میلیون اهالی تاجیکستان از گرسنگی رنج میبرد، ولی شما را با همه چی تأمین ساختند که در فکر ملت باشید. ولی ملت میبیند که شما برعکس بر ضد آنها کار میبرید، مطمئن باشید که روز کاسه صبر آنها لبریز میشود و این به ضرر تمام شهروندان، چی به شما و چی به جامعه
شهروندی تاجیکستان انجام می‌یابد. در آن روز خشک و تر خواهند سوخت و این تجربه را این ملت علاکه یک مراتبه کرده گذشت و آخری آن میتینگ ها و راهپیمایی هایی که بود به چی انجامید؟ یک ایده خاص، یک گروه منفعتدار پیدا شد و به سر شهروندان تیر خالی کردند و بالاخره همگان به دست سلاح گرفتند. ما جوانان آن روز را نمیخواهیم. هیچ کس، یگان نفر آن روز را نمیخواهد. هیچ کس جنگ را نمیخواهد. بخصوص قشر جوان که جنگ را یاد ندارد، آن جنگ را نمیخواهند. آنها دیدند، جامعه بین الملل همگان را دیدند که دنیا به کدام سمت روان است، دنیا به کدام پیشرفت های نایل گشته است. آنها میخواهند که ملت خود را نیز به یک پیشرفت های نایل گردانند. ولی آن یک گروه کهنسالی که در ذهن خود جنگ و خشونت را جا کرده است، آنها امروز میخواهند که در کشور ما یک جنگ خرد تشکیل بسازند به مانند قضیه 4 سپتامبر و نظام را نظام امنیتی بسازند و مردم را اداره بکنند. این گونه سیاست در عصر 21 به کار نمی رود. مردم علاقه به مثل پیشینه نیستند. امروز عصر تکنیک است و مردم از تمام معلومات ها برخوردارند و میدونند که در جهان چی بازی ها و چی بازی های سیاسی رفته ایستاده است. و علاقه از این بازی های نیرنگی که شما دارید آنها خبردارند. یکی رو با خواجه خارجی، یکی رو با تروریست و اکستریمیست و فلان فلان طعنه میسازید و تهمت میکنید، ولی در اصل همه آن شما هستید. خواجه خارجی هم شما دارید، تروریست و افراطگرا هم شما هستید، ولی شما رو هیچ باری ندیدم که از منافع ملی حفاظت کرده باشید. امروز یک مقامات قرقیزستان می آیند در خاک وطن ما بیرق خود را آویزان میکنند. کجاست امنیت ملی که از منافع ملت دفاع کند؟ خب بالاخره به یک شرط و شرایط به هر چی بود بیرق را کندند و بالاخره یک شهروند خود را آوردند در خانه، در منزل یک شهروند تاجیکستان مجبور جا کردند. چرا شما به سر مردم بی سلاح مظلوم تاجیک خود ظلم میکنید ولی تاجیک رو در برابر دیگر ملت ها ضعف دارید شما؟ و آن ضعف را آنها هم پی بردند که هر قدر خواهند زمین تاجیکستان را صاحب میشوند. یکی از دلایل ضعف حکومت فعلی در بی‌ثباتی داخلی و برهم زدن اتحاد واقعی فرزندان این ملت است که اساس آن را سازشنامه استقرار صلح تشکیل می‌دهد. ولی چنانکه که می‌بینیم امروز سازشنامه صلح از طرف حکومت فعلی و مقامات قدرتی تماما به کلاً پایمال کرده شد. امروز آنها فکر میکنند که آن سازشنامه صلح تنها یک ورق بی ارزش است که هر کاری خواهند بکنند، ولی این را در نظر نمیگیرند که برای آن سازشنامه صلح 200,000 فرزند این ملت شهید شده است و در آن سازشنامه صلح با خون شهیدان تاجیک نوشته شده است که لعنت خدا و غضب مردم بر کسانی که این سازشنامه صلح را پایمال میکنند. بترسید از آن روزی که لعنت خدا و غضب مردم بر سر شما فرود آید. و امروز تا جای خبر دارم پیروان حزب نهضت اسلامی تاجیکستان علیه پروتکل 3220 پروتکل صلح را ترتیب دادند که با راه صلح‌آمیز بر سر این ظلم پیروز بیایند. و این عملهایی که اخیراً شما مشاهده کردید جزئی از این پروتکل ها می باشد و خدا خواهد ما قدم به قدم پیش خواهیم رفت و کامیاب هم خواهیم شد. خدا نگهبان تا برنامه بعدی.